با خدا میگم یک دوستتان دارم تماما تلفن ها را 60 میلیارد نفوس تلفن آقا در زیر اثر ما بود. همین انگلیس ها پدر کشیدش. یک چک چک بهم افتخارش کنه. بشک. سلام هموطنان عزیز، در گوشه از دنیا که هستین جور سلامت و سرحال باشین و شما را خوش آمدید میگیم از چینل ساحل میدیا و باز هم ما حاجی منان در خدمت شما قرار دارم و امروز آمدیم در جایی که اگر بگویم مارکت سبزی که نام خدا می هر چیز است. همی یک نفر ایجابیه از همین سال لیمو گرفته تا فاصلیه و بانجانسیا و ترایی و مچم چی؟ بانجان سیاه و ترایی و مرایی و سرایی و چرایی کلش هست از این یک سر. این حال میریم دیگه اینا تو توکل به خدا که یکم مصاحبه و یکم گپا میزنیم کدشان. تو باش که اینجا یک دانه استاد است. بیا اینجا. بیا اینجا. بیا اینجا. بیا اینجا. دادم کامرا خودم مزاحمت میکنن با جرأت ندارن که گپ بزنن. اینو ترسه نه باش که جوال کاکای میگیر کردیم. سلام علیکم کاکا. مانده نباشی. جان جور است. اینجا کدام کراچی داری؟ همه تا شوق است چیدی ماما. کراچی که مرچ دارم. خب مرچای وطنی است. وطنی است. مرچای چارکار. مرچای جلال آباد. از جلال آباد بشک. خب چند سودا میکنیم پاوشه؟ پاوشه 20 روپا. پاو 20 روپا. باز در یک پاو چند میمونه برات؟ یک 3 روپا 4 روپا 2 روپا میمونه. خدا نمیمونه. اوه ولی بسیار مشکله با خدا. ای چرا تو شد؟ والا بیکاری غریبی کسی نمیخره. یک روز مریم درست روز. ای گپا از بیا خیر باشه. بیا خیر باشه. توکل به خدا. توکل به خدا. توکل به خدا. بیا دوست عزیز بیا گمش کو بیا. مانده نباشی. جان جور است. ای کراچی است تو است؟ نه از کوکا سرور مانده نشی. جور باشی. جان جور است. شکر. چی کرتا ہے؟ मैं कमरा के देख रहा हूँ। ओ बेशक ये कपड़े की नहीं है जान है हमारा कमरा नहीं कपड़ा नहीं है। हाँ माय फादर टू रुपीस हो गया बेशक ना मैं ना मैं तुम करो कि खालका फोन सुनो बदल बेरी सोची दे जमात और शूरे की सोल नजर ना दे कि मिलोगी نام چیه؟ نام ما قیاس‌الدین کجا هستی امیاله؟ نه مال سر چوک ماوین سنگتر و شیو چوک همین تو زندگی میکنیم ترکاری فروش ها که هستم میگه خب کامره تان بسیار خوشحال شدیم از دیدنتان. ما کوشش میکنیم شما را در بازار اسرائیل راهنمایی کنیم. آفرین بله در پیسه دولت از آقا کام اورجینال پیسه به تولیه است شما. اگر کسی آزار تا میده مرا می تو قفاق کاری کده میتونی آقا. نه به خاطر جام اندیوالی میکنی تو خندیوالم هستی من تو دوست دارم دارم از جدیستی هم بده آقا. سر کسی خبر نباشه آقا. همه به اجازه تمی 100 نفر چپا کردیم 400 نفر اینجا زدیم. خوب است. آجی صاحب میگم کدام سروان هستی؟ آجی صاحب من در خدمتتان هستم. کدام سروان هستی؟ امیسون سنگروشی میرم در خدمتتان هستم. با خدا میگم یک دوستتان دارم تماما تلفن ها را 60 میلیارد نفوس تلفن آقا در زیر اثر ما بود. همین انگلیس ها پدر کشیدش. یک چک چک بهم افتخارش کنه. بشک این چک چک کده شما چی؟ شما دوستایتان نگم نکنه راست میگه. الهی آمین. My father to rupees show government. آقا میگه تانکس خو خیره. مگم یک دهی برآمد دیگه. برو خیزده مت کن. هم پیسه ما را گرفت هم دو زد. ایشی حالت. والا 20 روپا میدادیم.
ای وای وای هموطنان عزیز خیره دیگه حالا خب گپ هست دیگه خیر باشه خب خب هموطنان عزیز شما دیدین غیاز جانم که چی گپای زد از خنده کشت ما را دیگه خیر یک نفر خو پیدا میشم تو قلندری دیگه انشالله آمدیم این کراچی ها هیچ کس نیست که گپ دیم کدشان کل چیزا ایلا کردن رفتن ما هم یک پلاستیک میگیریم مندازیم کل چیزا میریم توکل به خدا صاحبش هست؟ صاحبش نیست؟ کراچی ها را ایلا کرده بیا ایره پیش مامای میریم گمش کن از همی جوانا تیر ما را سلام علیکم ماما جور هستی بخیر خیرتی هست جور هستی جانک جور است اول یک سوال مرا جواب بده اینمی بچه ها ده اینمی جا میبینی بسیار شوق بسیار شاد همی کمرک سرش میه غیر گپ زدن نمیتونه چرا گپ زدن نمیتونه؟ به تاثیر میانه آفرین این گپ هم هست قربانم مرد سابق که در قصه چیزی نیست زیر تاثیر میانه این گپ هست تاثیر میانه خب چقدر وقت شده مامو که در کاربار مصروف هستی؟ قریب بگم تا 12 سال شده باشه تا 12 سال بله انشالله از این کراچی کدام خانه کدام موتر کدام جای جایداد خریدی یه چیزی خریدیم ما میرش کاملا بسیار و تیلا والا میچلن بیا توکل به خدا انشالله توکل به خدا کار غریب بود 2 3 سال 4 سال شده بیخی نیست ولی خوب یک تکنیک زدی که هم لیمو آوردی هم سیر آوردی هم مرچ دلمه آوردی هم مرچ دیگه از آوردی همین یک سه شد قریب دارو شده کس نمیخره نمیخره به سودای کل سیاگش اون میبینیم معلوم میشه بیا توکل به خدا خدا مهربان است مرچا رو میبینه کلش از زمین کشیده حدث به سودایی حدث به سودایی والا نمیخره توکل به خدا خداوند در کاربارت برکت برته که انشالله هم تو یک دیگه دفعه بیایم که موترت گپ بزنیم آرام باش انگور بخوریم اطلاع خیر باش میخورم تا میگه یک کد انگور بخورم تا مانده نباشی جان جور خیرتی پیش بره یکم اگه دیگه خونه اینه بازار جور هستی انشالله خوب هستی خیر هستی این انگور کجا است انگور شمالی قربان نام شمالی الله صدقه چه شمالی جان خو شمالی جان است بیشک بیشک شمالی لالازار باشد به ما چی آفرین. باز من میگم نگوی به ما چی آه بگو شمالی لالازار باشه هنوز خوب هنوز خوب صحیح زنه بله، بله، بله. میرن انگورشو میخورن میوهشو باز میخورن هنوزم؟ آب هوایشو میخورن آه. باسی میگه شمالی لالازار باشه باشه به به ما ما چی چی رابطی چه زنی خیر ببینید والله نه. وطن خودت بازی باغ خودتان است که میری میاری یا از میخری جان باغ امید وطن درست میخریم خب باز میخره بله بله خب خروارکی میخره یا خروارکی سیرکی میخریم بله خروار چند خروار 12 13 خب روز از دیگه انگور فهمیدی گاهی دیده. تا میشه گاهی بالا انگور دیده خب این انگورا گولی زدگی است یا از نه جان این انگور گلی نداره خب یک ذره خیبته که من بخورم والا ببینم در خدمت نه من که باز بگیرم دیگه نمیشه باید نه خدای سرت هست بیشک. که بخوری هموطنان عزیز انگور زرد وطن است که همه تو مزدار و کاکایم لطف کرد یک خوش انگور داد اینی هم میگه از کمرمینت خیر ببینی خانه آباد نامک تا نگفتی ولی نامک عبدالشکور نوازی شکر نوازی جانم. بیشک کاکا همیشه در شکر بغل خدا بندازی عبدالشکور نوازی جانم. همیشه در بغلم خدا بندازی از ولایت کابل از ولایت کابل که کاکا شکور دایم بتید گازگازی آفرین اوش کو دگپ همه توری سفیدا نخوری بازی بله بله اگر چی گفت تو همه تو تیر تا بیار تیر تا دمی بیار. اوز بکو بازی یک خاطره جالب اگه از دوره نامزاد والا داشته خاطره باشی. جالب از والا کل اگه زندگی نداشته ما دارم باشی. از کل زندگی نه از دارم شکر. دوره نامزادی از دوره نامزادی هم تو یک خاطرش هم میشنویم خاطرش جالب اینمیست باشه. که فهمیده بیادر قند ما فهمیده نامزاد بازی نرفتیم هیچ آه چند سال نامزاد بودی؟ از جان یک سال یک سال جانم. نرفتی من خودم نمیخواستم چرا؟ هیچ دیگه فهمیدم تو تب می میترسیدی حتما حتما یا خسرت خطرناک بود نه فهمیدی خسر ما فهمیدی خطرناک نبود بسیار خوب مردم بوده خب از جان من یه دفعه رفتم من خوش خانه- هستم ان شاء الله خانه خسرم خداوند رفتم خوش بیادر باشه. بخیر باشی خانه خسرم رفتم 2 بجه شب بود آه. خیستم بیادر رفتم خب آه میفهمی دیگه دیگه بچگی بله بله رفتم بیادر که یک واده
در پسخانه که در آمد قصرم از پشتم در آمد. آفرین. آجی من آن چی میکنی؟ گفتم میز کوکر در دیوال میزنم که کرتی تا بند کنی. خیر ببینید. از این گوشم گرگو بچه کوکی تا در خانه خودت ده. بخیر باشی، زنده باشی، سلامت باشی. کدام از دیدنتان خوش شدیم. قربانت. کدام پیام اگه داری کاملا در خدمتت. این میست که امید خداوند ما شما را اتفاق اتحاد نصیب کنه. الهی آمین. با یکی دیگه خود بخیلی و مخلی نکنه. بیشک بیشک. همیشه کلاگیره مثل برادر بدانه. بیشک. خیر ببینی خانه آباد. این تو خوش انگور دادی حلال باشه. گوش کنی که نخوری کدام وقت تر شک. باز ترش میشی. نه نمیشم تر. خب اگه شیربازی کنیم زیاد میشه. نه امید بفرمایید زیاد میشه. دیگه اینمی انگور بخوریم بخیر باشی. اینمی حلال باشه. حلال است امید که نه شستگیست. از تاک میکنیم باز میخوریم. کاکای در خدمت. بخیر باشی. زنده باشی. خب هموطنان عزیز یک دنیا تشکر که چینل ساحل میدیا را بیننده بودین و شیر کردین، لایک کردین، کامنت کردین. یک دنیا تشکر و از کاکای ما تشکر که همون تو تایت و رایت بود، که همون تو خوش و خندان بود، که ما را هم خوش ساخت، شما را هم خوش ساخت. بخیر باشید، سلامت باشید. الهی آمین، الهی آمین. خداوند شیطان لعنت کنه. الهی آمین، الهی آمین. دور از مجلس. دور از مجلس. چی در مجلس باشه بیادم چی غایب باشه. خب امید شیطان خوش نداره. بیشک بیشک. تشکر هموطنان عزیز از اینکه چینل ساحل میدیا را بیننده بودین. انشالله که ما همیشه در خدمتتان هستیم و از هر جای افغانستان ما میریم گزارش میگیریم و به شما نشر میکنیم تا اینکه شما در خاطرات گذشته تان بفته یا اینکه کابل ببینین، مردم کابل ببینین، خوش شوین، بگه اینمی آدم هم میشناسم. دیگه ما به می خاطر هستیم که تمام دوستا و وطندارایتان یا میوه وطن ما رو در تصویر بکشیم. انشالله که لایک سابسکرایب یادتان نره، کامنت های مقبولتان، منتظر کامنت هایتان هستیم. دوستای عزیز این بود برنامه امروزی. تا برنامه بعد شما را به خداوند یکتا میسپاریم. شاد، موفق، کامیاب باشین.